اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه نهم از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی هستش، درباره اتمام حجت امیرالمؤمنین علیه السلام بعد از سقیفه، از صفحه 221 کتاب تا صفحه 225 کتاب شریف. اتمام حجت امیرالمؤمنین علیه السلام. 3 بار کمک خواهی اصحاب کسا بر در خانه های مهاجرین و انصار. سلمان رحمت الله علیه میگوید وقتی شب شد، علی امیرالمؤمنین علیه السلام حضرت زهرا سلام الله علیها را سوار بر چارپایی نمود و دست 2 پسرش امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام را گرفت و هیچ یک از اهل بدر از مهاجرین و انصار را باقی نگذاشت مگر آنکه به خانه هایشان آمد و حق خود را بر ایشان یادآور شد و آنان را برای یاری خویش فراخواند. ولی جز 44 نفر کسی از آنان دعوت او را قبول نکرد. حضرت علیه السلام به آنان دستور داد هنگام صبح با سرهای تراشیده و در حالی که اسلحه هایشان را به همراه دارند بیایند و با او بیعت کنند که تا سرحد مرگ استوار بمانند. وقتی صبح شد جز 4 نفر کسی از آنان نزد او نیامد. سلیم رحمت الله علیه میگوید به سلمان رحمت الله علیه گفتم 4 نفر چه کسانی بودند؟ گفت من یعنی سلمان رحمت الله علیه و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهم ما و زبیر بن عوام لعنت الله علیه. امیرالمؤمنین علیه السلام در شب بعد هم نزد آنان رفت و آنان را قسم داد. گفتند صبح نزد تو میاییم، ولی هیچ یک از آنان غیر از ما نزد او نیامد. در شب سوم هم نزد آنان رفت، ولی غیر از ما کسی نیامد. جمع قرآن کریم و دعوت به آن. وقتی حضرت علیه السلام عهدشکنی و بیوفایی آنان را دید، خانه نشینی اختیار کرد و به قرآن کریم رو آورد و مشغول تنظیم و جمع آن شد و از خانه اش خارج نشد تا آنکه آن را جمع آوری نمود، در حالی که قبلا در اوراق و تکه چوب‌ها و پوست‌ها و کاغذها نوشته شده بود. وقتی حضرت علیه السلام همه قرآن کریم را جمع می نمود و آن را با دست مبارک خیش طبق تنزیل و تعویلش و ناسخ و منسوخش می نوشت، ابوبکر به سراغ او فرستاد که بیرون بیا و بیعت کن. علی امیرالمؤمنین علیه السلام جواب فرستاد من مشغول هستم و با خود قسم یاد کردم که ابا بر دوش نیندازم جز برای نماز تا آنکه قرآن کریم را تنظیم و جمع نمایم. آنان هم چند روز درباره او سکوت اختیار کردند. امیرالمؤمنین علیه السلام قرآن کریم را در یک پارچه جمع آوری نمود و آن را مهر کرد. سپس بیرون آمد در حالی که مردم با ابوبکر در مسجد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اجتماع کرده بودند. حضرت علیه السلام با بلندترین صدایش فرمودند ای مردم، من از روزی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفته به غسل آن حضرت علیه السلام و سپس به قرآن کریم مشغول بودم تا آنکه همه آن را به صورت یک مجموعه در این پارچه جمع آوری نمودم. خداوند متعال بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آیه‌ای نازل نکرده مگر آنکه آن را جمع آوری کردم و آیه‌ای از قرآن کریم نیست
مگر آنکه آن را جمع نمودم و آیه‌ای از آن نیست مگر آنکه برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خواندم و تعویلش را به من آموخته است. سپس فرمودند برای آنکه فردا نگویید ما از این مطلب بیخبر بودیم و بعد فرمودند و بدین جهت که روز قیامت نگویید من شما را به یاری خویش دعوت نکردم و حق خود را برایتان یادآور نشدم و شما را به کتاب خداوند متعال از ابتدا تا انتهایش دعوت نکردم. عمر گفت قرآنی که همراه خود داریم ما را از آنچه بدان دعوت می‌کنی بی‌نیاز می‌نماید. سپس علی امیرالمؤمنین علیه السلام وارد داخل خانه‌اش شد. اتمام حجت بر ابوبکر در القاب ادعایی. عمر به ابوبکر گفت سراغ علی امیرالمؤمنین علیه السلام بفرست که باید بیعت کند و تا او بیعت نکند ما صاحب مقامی نیستیم و اگر بیعت کند از جهت او آسوده می‌شویم. ابوبکر کسی را نزد علی امیرالمؤمنین علیه السلام فرستاد که خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را جواب بده. فرستاده نزد حضرت علیه السلام آمد و مطلب را عرض کرد. حضرت علیه السلام فرمودند سبحان الله، چه زود بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دروغ بستید. او و آنان که اطراف او هستند می‌دانند که خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم غیر مرا خلیفه قرار ندادند. فرستاده آمد و آنچه حضرت علیه السلام فرموده بود رسانید. ابوبکر گفت برو به او بگو امیرالمؤمنین ابوبکر را جواب بده. او هم آمد و آنچه گفته بود به حضرت خبر داد. علی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین فرمودند سبحان الله، به خدا قسم زمانی طولانی نگذشته است که فراموش شود. به خداوند متعال قسم او می‌داند که این نام یعنی امیرالمؤمنین جز برای من صلاحیت ندارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او که هفتمی در میان 7 نفر بود امر کرد و به عنوان امیرالمؤمنین بر من سلام کردند. او و رفیقش عمر از میان 7 نفر سوال کردند و گفتند آیا حقی از جانب خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم است؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به آن دو فرمودند آری حقی از جانب خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم که او امیر مؤمنان و آقای مسلمانان و صاحب پرچم سفید پیشانیان شناخته شده است. خداوند عزوجل او را در روز قیامت بر کنار صراط می نشاند و او دوستانش را به بهشت و دشمنانش را به جهنم وارد می کند. فرستاده ابوبکر رفت و آنچه حضرت علیه السلام فرموده بود به او خبر داد. سلمان رحمت الله علیه میگوید آن روز را هم درباره او سکوت کردند. کمک خواهی اصحاب کسا از صحابه برای بار 4. شب هنگام که شد علی امیرالمؤمنین علیه السلام حضرت زهرا سلام الله علیها را بر 4 پایی سوار کرد و دست 2 پسرش امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام را گرفت و احدی از اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را باقی نگذاشت مگر آن که در منزلشان نزد آنان رفت و حق خود را برای آنان یادآور شد و آنان را به یاری خویش فرا خواند. ولی هیچ کس جز ما 4 نفر او را اجابت نکرد. ما سرهایمان را تراشیدیم و یاری خود را مبذول داشتیم و زبیر لعنت الله علیه در یاریش از همه ما شدت بیشتری داشت. خب تا همینجا کافیه. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. این جلسه 9 از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم درباره اتمام حجت امیرالمؤمنین علیه السلام بعد از سقیفه از صفحه 221 تا صفحه 225 بود. همیاری مالی و تبلیغ و دعا برای علامه اللهیاری و دعا برای فرج و لعن غاصبین و قاتلین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام رو ورد زبونتون قرار بدین. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. خداوند متعال یار و نگهدار همه شما عزیزان. اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری
وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا